که ازشان خواهشمندم خودشان معرفی کنند. با سلام قدرت غزنویان. با سلام صفدر صفاریان. به به، شما از کدام سلسله اید؟ با سلام مسعود معاصر. عجب، به بیان سرگذشت پیشینیان چه میگویند؟ رویدادهای گذشته، وقایع قدیمی. حوادث سابق. نه خیلی دوستان، همه چیزایی که الان گفتید خلاصه میشه در جواب مد نظر ما که تک واژه‌ای راهنمایی میکنم. از آن درس میگیریم. معتاد. باید از تو درس گرفت که نماد جهل و نادانی و بیسوادی هستی. جواب رو بگین و خلاص. مورخ به کی میگن؟ کسی که تخریب میکنه، کسی که تسخیر میکنه. کسی که خر میخ میکنه. منظور نعلشه. آخرش من نفهمیدم تو منطقه شما خر میخ میکنن یا نعل میکنن؟ اطلاعی ندارم. خب ببند دهنته. اداره همه حرکات بدن به عهده کدام بخش است؟ اداره توانبخشی سازمان بهزیستی. ای خدا، چرا من آف نمی کنی؟ حرف اولش با میم شروع میشه. مرکز توانبخشی سازمان بهزیستی. حرف دومش با غین شروع میشه. استاد اشتباه نمیکنین، با عین شروع میشه. معاونت توانبخشی سازمان بهزیستی. مسخره است نه؟ اداره تمام حرکت های بدن به عهده کدام بخش است؟ پا. یعنی تو الان پات فرمان میده به تمام اعضا و اندام و رگ و ریشای بدنت؟ دقیقاً. من دارم میگم حرف اول و دومش با میم و غین شروع میشه. مقر توانبخشی سازمان بهزیستی. کی گفت تو حرف بزنی؟ مگه نمیگم فقط ببن پینه کیو؟ جواب مغزه. خداحافظ. ما سوال تمرکز داشته باشید. به جانوری که 3 تا قلب داره چه میگه؟ فیل. فیل یه قلب داره. فیل به این گندگی یه قلب داره؟ آری اگه به گندگی باشه که شما 4 قلب باید داشته باشی. 4 تا قلب داری؟ جواب مورد نظر جز آبزیان صادراتی است. عنبرنسا. عنبرنسا؟ بله، هم به آب زیان میرسانه، کثیفش میکنه، هم صادراتیه. فواید زیادی داره. این جانور که مصرف غذایی هم داره اسمش 8 پاست. شما اسم دیگه شه بگید. 1000 پا. 1000 پا؟ من میگم 8، این میگه 1000. اول اسم این آبزی صادراتی با الف خ ت شروع میشه. اختلاس ماهی. ام کلنجو من بردم ماریان هاو بانه.